نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الف لام را تلك آیات الكتاب المبین. سوره یوسف شروع شد. سوره را به نام یوسف می نامه چرا داستان تفصیلی یوسف علیه السلام در اینجا ذکر شده، چون داستان عظیم مشتمل به بسیار مسائل تربیتی در زندگی انسان است. از او خاطر اهمیت سورت نظر به داستان یوسف علیه السلام زیاد است. نامش هم به نام سوره یوسف مانده. این سوره 53ام سورت است در نزول خود که بعد از سوره هود و قبل سوره حجر نازل شده، در دوران اخیر مکه نازل شده. ارتباط این سورت قط ما قبل در ما قبل الله متعال مصائبی که برای انبیاء علیهم السلام آمده بود از طریق بیگانه ها، در اینجا الله متعال مصائبی که از طرف خودگی ها و اقارب برای انسان میآید او را بیان میکنه. در وجه از این که چرا قصه یوسف علیه السلام خیلی در قرآن کریم تفصیلی ذکر شده، کلی جزئیاتش ذکر کرده، وجهش بیان میکنیم پشتی سر. یا است که در حقیقت سوره یوسف تفصیل ولله غیب السماوات والارض و الیه یرجع الامر کله، تفصیل امو آیت است. رازهای پوشیده را الله متعال میدانه که یوسف علیه السلام کدام حالتها پیش میشه، برادرها تصمیم میگیره کدام مقام و منزلتی که یوسف علیه السلام پیش پدر خود داره او را از بین ببره. اما الله که چیزی را خواسته باشه مردم هر قدر تصامیم و تدابیر بگیره، الله کدام مرتبه را که به بنده خود خواسته در او مرتبه میرسانش، چرا کی رازا و مصلحتها را الله متعال میدانه. و الیه یرجع الامر کله، تمام امور به الله باز میگرده و کل امور الله فیصله میکنه. و فاعبده و توکل علیه. در انسان در زندگی انسان دو چیز خیلی ضروری است. یکی عبادت الله را کردن، تنها برای الله عبادت کردن. دوم تمام اموری تا به الله سپاریدن، چرا که عبادت الله بدون از اینکه توفیق الله امرای یک جا باشه نمیشه. از امو خاطر است یوسف علیه السلام توکل به الله کرده و عبادت الله را کرده. توحید، دعوت توحید شروع است، هم در زندان هم در هر جا. و بعد از او چی از اخلاق کریمانه و خیلی شاهانه کار میگیره در مقابل برادرای خود، چه قسم موضع یا موقف میگیره، این برای شما بیان میشه. سوره یوسف بر علاوه چون سوره مکی است، بحث توحید اتمن است. در اینجا نفی علم از غیر الله است. یعقوب علیه السلام پیغمبر است، اما حالات بچای خود نمیدانه که دروغا را جور میکنه برش و یوسف علیه السلام به فریب میبره. از حالات یوسف علیه السلام در چا که در حدود کنعان است، مو جایی که یعقوب علیه السلام زندگی میکنه، از اونجا آگاهی نداره که یوسف علیه السلام به کدام حالت و مصیبت دچار است. و همچنان یوسف علیه السلام خود نمیدانه، علم نداره که حالات پدر چه قسم است. اگر از حالات پدر آگاهی قوی می داشت، حتما عاجلتر و خیلی زودتر تصمیم می گرفت به خبر کردن پدری خود، به اول روی کردن پدری خود. پس معلوم شد که انبیاء علیهم السلام عالم الغیب نیست، علم غیب خاص است برای الله. ولله غیب السماوات ثابت شد سری ازیگه. نفی تصرف است، یعنی شرک در تصرف الله متعال، این شرک ربوبیت میگه. هیچ کسی در تصرفات امرای الله شریک نیست. یعقوب علیه السلام نتونست که کید یا فریب بچای خود از بچه خود یوسف علیه السلام بگیره، تدابیر جور بکنه و ایره نگذاره که امو فریبکاری ها را عملی بسازه. نمیتونه تصرفه. بچایش نتونست که یوسف علیه السلام با اینمی فریبکاری های خود، با اینمی حالت های خود او را از مقام و منزلت پایین کنه، بلکه تصرف در پیش الله متعال است. کسی را که الله بخواهد در هر مقام و بالا میکنش. در اینجا داستان یوسف علیه السلام نسبت به داستانهای دیگه انبیاء علیهم السلام طولانی است و منضبط است، به ترتیب است و کل جزئیاتش ذکر شده. جزئیات دیگری که در کتابا آمده اسرائیلیات است، مثل کتابای فارسی یوسف و زلیخا بسته کتاب است، در اونجا این قدر واهیات جمع کرده که هیچ پرسان نکن. یا داستانایی که به طریق فیلم جور شده، در او هم تمثیل این داستان یوسف علیه السلام به هیچ وجه کرده نمیتونه، بلکه
تمام اجزای قصه اونمو قدر است که قرآن ذکر کرده. اینمی داستان پورترین داستان است. از یک طرف الله متعال اشاره میکنه که الله قدرت داره که داستانا را منظم تمام اجزایش به ترتیب ذکر بکنه، اما اشاره میکنه که قرآن کتاب قصه ها نیست. قصه هم که ذکر میشه برای یک هدف بزرگ است و داستانه انبیاء علیهم السلام که قصه هاست، پیش اون ما و شما خواندیم که الله متعال برای دو مقصد ذکر کرده بود. یکی برای از اینکه قلب پیغمبر علیه السلام تقویت پیدا بکنه، حالات ازوار در نظر بگیره، شجاعت در دعوت پیدا بکنه، و دومی است که موعظه باشه و یادآوری برای کسایی که مؤمن است. مؤمنا حالتها را وقت میشنون یا تقویت پیدا میکنه، روش ها و آداب دعوت یاد میگیره، حوصله مندیشان اضافه میشه. پس هدف بیان کردن داستان ها در قرآن کریم به خاطر از این نیست که محض یک نقل واری باشه، بلکه برای یک هدف بزرگ است. از همون خاطر دیگه داستان ها مکمل نیست. در هر سوره یک جزی از داستان یک پیغمبر آورده شده به خاطر یک هدف خاص که همون هدف خاص توسط همون جز ثابت میشه. از اون خاطر دیگه اجزای قصه را ذکر نمیکنه. اما در اینجا داستان یوسف علیه السلام یک وجه شمیسته که الله بیان بکنه که بله من داستانا را کلی اجزایش بیان میتونم، مثل که اینجا بیان کرده. یک وجه است. دوم وجه، در داستان یوسف علیه السلام شهرت زیاد پیدا کرده بود در بین بنی اسرائیل و حتی در بین مشرکین عرب. بسیار ساخته و پرداخته زیاد در امرای ازی یک جا کرده بود. الله خواست که اینمی دروغا را در شان انبیاء علیهم السلام یا در واقعات انبیاء علیهم السلام که کسی اضافه و دروغ پردازی کرده، توسط قرآن کریم امو دروغا را مکمل زائل بساز، از بین ببره. دو، سوم نکته، بهترین نکته است که الله متعال این داستان مکمل اجزایش به خاطر ذکر میکنه که زندگی عملی رسول الله صلی الله علیه و سلم جز به جز مشابهت داره با یوسف علیه السلام. مردم مخالفت پیغمبر علیه السلام کرده. کی کرده؟ اولترین مخالفت اقارب و نزدیکای پیغمبر علیه السلام کرده، از روی حسد کرده. ابو لهب اموتور با پیغمبر علیه السلام تبا لک نمیگه که در صفا جمع کرده بود. چه الهذا جمعتنا سائر اليوم، تمام روز به می خاطر ما را جمع کرده بودی؟ که پیغمبر میگفت قولوا لا اله الا الله تفلح، عبادت یک الله را بکنی که شما رستگار و کامیاب میشه. مصیبت هایی که از طرف اقارب برای پیغمبر رسیده حینا هو به مصیبت هایی است که به یوسف علیه السلام رسیده. داستان یوسف علیه السلام در حقیقت قبل از اینکه پیغمبر عمر خود سپری بکنه آینه شد برای زندگیش، که زندگی پیغمبر علیه السلام هم به می سیستم است. از اقارب شروع میشه مخالفت ها تا ای که منجر میشه به ای که خانه هم ترک کنه، وطن دیگر هجرت بگیره. اما وطن دیگه اونجا مرکز اسلام است، پاچایی منظم است، کمال اطاعت مردم است. یوسف علیه السلام هم از اینجا رفته در مصر پاچا شده، ملک شده. مثل که سر خم کرد برادرها برای یوسف علیه السلام، امی مشرکین مکه سر خم کردن برای رسول الله صلی الله علیه وسلم. مثل که یوسف علیه السلام از تمام فریبکاری ها و جفایی که به امرای ازی برادرایش کرده بود برشان گفت لا تثریب علیکم اليوم، امروز هیچ نوع ملامتیم سر شما نمی اندازم. پیغمبر علیه السلام هم در روز فتح مکه، زمانی که کل مشرکین مکه در حراس بود که یک امام زنده نخواهد باقی ماندیم. چرا؟ ظلم و شکنجه، داد و بیدادی که یا نعوذ بالله جفایی که در مقابل پیغمبر و صحابه مشرکین مکه کرده بود حد نداشت، اندازه نداشت، و هر کسی می بود یقینا با جز از نسل کشی دیگه کار نمیکرد. چرا که بیخی از حد اضافه بود. اما رسول الله صلی الله علیه وسلم امو کلمه را به زبان خود آورد که کدام کلمه را یوسف علیه السلام به زبان خود آورده بود. اما این داستان ها برای ما شما درسای خیلی عظیم داره. این داستان یوسف علیه السلام خصوصیت های دیگه هم داره. بخش عقاید داری بسیار زیاد ذکر شده، خیلی زیاد. انبیاء علیهم السلام غیب یاد نداره. انبیاء علیهم السلام تکالیف نه از خود و نه از اهل و عیال خود نه از اقارب خود دفع کرده نمیتونه دفع کرده. دفع کننده الله متعال است. هیچ کسی در مقابل فیصله الله که قضای الله و تقدیر الله مقابله کرده نمیتونه. تقدیر الله رفته بود که یوسف علیه السلام بعد مرتبهش بلند باشه، پدر و مادر و برادرها برش سجده بکنه.
آورد بالای مشرکین است در عبادت. یوسف علیه السلام حتی در زندان دعوت توحید داده. و همچنان در اینجا الله متعال شرک میگه که این عمل از بین میبره. و گپ خیلی مهم دیگره که است که اکثر مسلمان ها هست اما مشرک. این گپ در این سوره برای ما واضح میشه که خود مسلمان است، کلمه میخوانه اما مشرک است. چرا؟ دلیلش میاد ان شاء الله برای ما بیان میشه. اعمال صالحه در سوره یوسف خیلی زیاد ذکر شده، اعمال سیئه ذکر شده، سیاست ذکر شده، نامهای گوناگون، اقسام گوناگون هم چیسته، خوی خاصیت ها و اوصاف یا خیلی زیاد ذکر شده. این صورت یقینا بسیار صورت جاذب است وقت انسان میخوانه. خب ما در دیگه گپایشو قدر زیاد تاکید نمی کنیم. یگانه چیزی که در این صورت برای ما خیلی واضح میشه مسئله حسد است. هر جا که شما بدبختی را میبینی از حسد پیدا میشه و حسد امیر میگه که یک نعمت در جان دیگه کس ببینی و تو را ایجا آتش بگیره که همین نعمت از او زائل شوه و همین مرتبه و مقام برش باقی نمانه. از امو خاطر است که اینمی آتش تو را وادار میسازه که هر نوع فریبکاری، تبلیغات، شایعات، کذب، تهمت، بهتان، اینمی گپا از این گپا کار بگیری. چرا که قصد تو ایسته که اونمو مرتبه را از او شخص زائل بکنه. امروز اگر جنگ است، اگر بدگویی است، اگر نفاق است، اگر پراگندگی است، کلش از حسد است. هرگاه میبینن که یک عالم دیگه ترقی کرده در یک میدان، عالم دیگه قطعش حسد میکنه. حتی ایجاد مذاهب روی حسد شده، تفرقه که روان است روی حسد روان است. معلوم شد که منبع تمام گناه ها حسد است و حسد آدم وادار با این قدر گناه ها میسازه که حالی از برادرای یوسف علیه السلام معلوم میشه که چقدر گناه ها را مرتکب شده. پدر را رنجاندن، برادر را در چاه انداختن، ای را فروختن، آدم آزاد فروختن که حر است، حیله ها و مکرا را کردن، دروغ گفتن، عملی حیله جور کردن. این گپا گناه هایی که پشتی سر آمده را ایست کلش سرچشمهش و مبنایش حسد است. ابلیس لعین هم که مردود شده از رحمت خاص الله متعال، سرچشمهش حسد است. قتل که در دنیا صورت گرفت، اولین قتل سرچشمهش حسد است. معلوم شد که حسد سرچشمه بسیار گناه هاست، خیلی زیاد گناه هاست. در این صورت برای ما واضح میشه. رسول الله صلی الله علیه وسلم کدام مخالفتی که در اقاربش در مشرکین مکه پیدا شد از روی حسد بود. ابو جهل اقرار کرده، ولید ابن مغیره اقرار کرده، چیسته دیگهش عتبه اقرار کرده، کلشان اقرار کرده که سخنی که میگه یقینا سخن حق است، اما ما نمیپذیریم که یک بچه یتیم سر ما کلانی بکنه. خلاص ما مخالفت از این را میکنیم. اما الله متعال برای ما میگه که نه، تسلیم شدن به حق بهتر است از اینکه تو سرکشی کرده رایستی خود کلان میتراشی. در مورد تقسیمات الله چیزی نگو. چرا؟ اگر تو یک نعمت سر کسی بد میدانی، در حقیقت تقدیر الله را قبول نداری، خوش نیستی، انتقاد و اعتراض سر الله داری. و همین انتقاد و اعتراض ابلیسی لعین کرده بود که با الله متعال میگه خلقته چیسته خلقتنی من نار و خلقته من طین، مرا از آتش پیدا کرده و او را از گل، او ما سجده به او بکنم؟ نه، ما لایق هستم که سجده به ما شوه. تقسیمی که تو کرده ای، امری که تو کرده ای بیجاست. نعوذ بالله. ایگه پا ایره ابلیس چی کرده؟ دمو قصه های قرآنی سیدیش میبره انشاءالله، اونجا نکات خیلی دقیق بیان کردیم که ابلیس چرا به اینمی سرنوشت و وی چی مبتلا شد. ایگه پا بر ما میه. بسم الله الرحمن الرحیم، الف لام را. الله خوب عالم سر اصل مقصد و مراد این کلمات. وجهش گفته بودم که شیخ الاسلام رحمه الله میگه که امی کلام از اینمی حروف هجایی که روزمره شما تکلم میکنی جور شده. اما چی فرقی است که کتاب خود چلنج و اختار میده که به مسلمه یک جمله را بسازه. ضرورت به جنگ، عداوت، مخالفت، زدن، کندن، قتل، کشتن نیست. فقط یک جمله را مثل کلام الله متعال بسازه. پس خود دلیل ثبوت خود میده کلام الله است، کسی دیگری توانایی پیدا نکرده. و این در موقع است که عرب در مسئله شعرگویی و در مسئله فصاحت و بلاغت در اوج خود رسیده. چرا که اخطار یا چلنج در جایی میشه که مردم اهلیتی همو چلنج داشته باشه. پهلوان وقتی پهلوانی خود ثابت میتونه که در میدان پهلوانه باشه. اگر پهلوانه نباشه چی؟ یک آدم برای میگه ما اینی تو رستم،
پیغمبر علیه السلام وقت چلنج میده قرآن کریم که اینمی قسم جمله جور کنی، عربا مکمل عیار است اما نمیتونه. تلک آیات الکتاب المبین، اینمی صورتی که پیشتان تلاوت میشه آیات کتابی است که مبین است. مبین چه مانا؟ خود ظاهر است، حقانیتش، صداقتش، فصاحتش، تمام احکامش، همه چیزش واقعیت داره است، راست است، مکمل ظاهر است، اما دیگه چیزها را هم چی میکنه؟ بیان میکنه. حق و باطل با هم جدا میسازه، واضح میسازه. مبین است. ان انزلناه قرآنا عربیا، ما روان کردیم کتاب قرآن. قرآن اشرف کتب است، در بین کتابا اشرفترین مرتبه برای قرآن حاصل است. چرا؟ کتاب دیگه تا وقت کتاب شده نمیتونه تا تاییدش قرآن نکنه. قرآن مهیمن بالای ازوست. حکم قرآن که در مورد کدام کتاب نشه و کتاب شون مرده نمیشه. کتاب هندوها، کتاب بودایا را، کتابای دیگری را که کسی بکشه زردشت یا کتاب آسمانی گفته نمیتاریم. چرا؟ قرآن تایید نکرده، خلاص. از او خاطر اشرف کتاب است. در اشرف لغات آمده که قرآن عربی است. هیچ لغت برابر عربی فصیح نیست، هیچ لغت برابر عربی وسعت و فراخی نداره. در لغت عربی در مورد یک نام خرما 50 نام داره، 50 نام یک خرما. هر حالت خرما علیده علیده نام داره. اتقدر لغت وسیع است. ما تعبیر نداره. خلاص بر کلمه الله تعبیر نداره، نه در فارسی، نه در انگلیسی، نه در پشتو، نه در اردو، نه در یک زبان. کدام مفهومه که کلمه الله داره در یک زبان تعبیر کرده نمیتونه، نداره برش. از او خاطر اشرف لغات است. بالای اشرف رسول هم آمده، رسول الله صلی الله علیه وسلم اشرف رسول است. شخصیتی که کل مخلوق در روز قیامت سفارش میکنه، با شمول انبیاء علیهم السلام، شفاعت کبرا که برش نصیب است. و به اشرف آمده، کنتم خیر امت اخرجت للناس. اشرف ترین امت ها امت پیغمبر صلی الله علیه وسلم است. در اشرف ترین ماه آمده که رمضان مبارک است. در اشرف ترین شب ها آمده که لیلة القدر است. پس از او خاطر کل شرافت ها در کتاب الله متعال جمع شده. پس از او خاطر و در اشرفترین مقام و مکان آمده که کیست؟ مکه، بیت الله الحرام است. در اونجا نازل شده. از هر طرف کامل از قرآن کریم نقصان نداره. پس بیانات ازی قطعا خلل ناپذیر است. هیچگاه شک و تردد درباره خود را نمیده. از امو خاطر است دنیا روان است، مقابله مقابله مقابله. خب کل کوششی کفار به می خاطر است که مردم از کتاب الله دور نگاه کنه، این کتاب از دستشان بگیره. در مجامع خودی فیصله را کرده که تا وقتی کتاب در دست مسلمان باشه ما به هزارها حمله ها بکنیم پیش شویم، قطعا ما کامیاب شده نمیتانیم. و در این تصمیم خود تقریبا کامیاب هم شده. چرا؟ به خاطری که قرآن از دست مسلمان ها رفته. قرآن فقط کتاب مرده ها و کتاب ثواب پنداشته شده، خیر و خلاص. الهام گرفتن، نقشه گرفتن زندگی از کتاب، عقیده جور کردن خود از کتاب، عمل درست کردن خود از کتاب، اخلاق صحیح کردن خود از کتاب الله هیچ وجودی نداره. امروز مسلمان های ما همینطور است. بسیار کم در کل افغانستان اگر چند جای خیلی معدود تفسیر قرآن کریم به مفهوم اصلیش واقعی شود، بدون هراس تمام مطلب قرآن بیان شود، حقیقتی که قرآن بیان میکنه به مردم واضح شود، بسیار کم است. الا ماشاءالله اگر کدام جای باشه، دیگری نیست. حتما یا تحریف یا تاویل یا کتمان یا خود چیست تیر کردن، اینی گپادش وجود داره. از همون خاطر ملت ما در تاریکی قرار گرفته، هیچ وقت بیدار نشد. قرآن اینجا برای ما همی گپا را میزنه. انا انزلناه، یقینا ما نازل کردیم قرآن عربی، یا قرآن عربی را به لغت عربی نازل کردیم. یک مانا عربی خیلی واضح می باشه. ما روان کردیم قرآن عربی که خیلی واضح است، مطالبش، احکامش، جاذبیتش، حقانیتش. لعلکم تعقلون، قرآن نازل کرده نمیگه لعلکم تأخذون الثواب بتلاوته. روان کردیم قرآن کریمه که شما بگیری بس تلاوتش ثوابا را
یا نگفته که لعلکم تدیرونها فی دوره الاسقاط، در دوره اسقاط دور بدیشه، یا تکتبون فی لوایح القبور، در لوحه های قبرا نوشته کنه ایره، یا چیسته بگوی، یا شما هوار کنیشه ای تستورون علیه المیت، مرده را سرش بپیچانه، سرش حال هوار کنه. قرآن به خاطر روان نکرد. قرآن لعلکم تعقلون به خاطر روان کرده که شما از عقل کار بگیری، دقیق شوی، فکرتان در اینجا در کار پرتی که قرآن چی پیام داره، چی بر ما بیان میکنه، ما چی بکنیم. یک بخشی که ما ضرورت در دنیا داریم اینطور نیست که قرآن او را تشریح نکرده باشه، قانون کلیش بیان نکرده باشه، بالکل موجود است. اما با تأسف تعقل در قرآن کریم صورت نگرفته، قطعا صورت نگرفته. بجز از صحابه کرام ما تعقل کردن در قرآن کریم، هر آیت علایده، فقط تا وقتی که سر یک آیت صحابی خودش میگه 10 آیت پیغمبر بر ما میگفت، تا که سر خود تطبیق نمیکردیم عملی در 10 آیت دیگه تیر نمیشدیم که 10 آیت دیگه بیاد. نحن نقص علیک احسن القصص، ما بیان میکنیم بالای توی پیغمبر علیه السلام احسن القصص، بهترین قصه ها را. پیش ما گفتم که یکی بهترین قصه ها به خاطری است که قصه مشتمل به عقاید، به احکام، به اخلاق، به کل اموری که در دین است، کلش شامل است. از او خاطر احسن القصص است. یک وجه. دوم وجه احسن القصص به خاطری است که قصه مکمل است، کل اجزایش مرتب ذکر شده. دو وجه. سوم وجه احسن قصص به خاطری است که نمونه زندگی رسول الله صلی الله علیه و سلم در تمثیل شده، از او خاطر احسن القصص شده. از او خاطر است که پیغمبر علیه السلام دقیق باید این را مطالعه بکنه، چی عمل کردای امرایش میشه، از طرف کی میشه و چه قسم میشه، چی کید و چی فریبکاری و چی نقشه جور کردن و طرحه ها و پلان ها در مقابل پیغمبر میشه. الله اکبر. شما وقتی که واقعی یوسف علیه السلام میبینی بالکل عینا واقعی زندگی رسول الله صلی الله علیه وسلم است. بما اوحینا الیک، این قصه خیالی نیست، هر کس هر چیزی هر جا گفته باشه، به سبب آن چیزی که اوحینا وحی کردیم الیک به سوی توی پیغمبر علیه السلام، هذا القرآن، این قرآن کریمه. قرآن اشاره به این میکنه تاریخ خیلی اهمیت داره در زندگی انسان. چرا؟ تاریخ آینه امتهای گذشته است برای تو. آن چیزی که خوب است او را میگیری و آن چیزی که بد است او را ترک میکنی، اجتناب میکنی. تاریخ به این خاطر نیست که محض جمع کنی خوشکوتر و ارمگپاره، حقیقت و واقعیت را جمع کو و بعد از او ای را برای خود در آینه جور کو در زندگیت. قرآن کریم به می خاطر میگه که چیستم به سببی که ما وحی کردیم به سوی توی قرآن کریم، حقایق بیان میکنه، خیالات نیست، چیزای دروغ نیست، خود ساخته نیست. و این کنت من قبله لمن الغافلین، اگرچه تو بودی پیش ازی از جمله کسایی که هیچ نواگاهی و خبر از این نداشتی. پس یک دلیل ثبوت نبوتت امی است. چرا این معامله از کسی دیگر فرا گرفتن نمیشه، نه تو امی آدم هستی و نه پیش کسی تعلیم کرده. زمانی که امی مردمی که قصه یوسف علیه السلام برایشان خیلی شهرت یافته است، از زبان تو که در حالت امیستی میشنون باید بدانن که یه همونطور حاصل نشده، این به ذریعه وحی حاصل شده. الله بیان کرده اذ قال یوسف لابی، زمانی که یوسف علیه السلام برای پدر خود میگه یا ابتی پدر جان، اینی رأیت 11 ما دیدم 11 کوکبا ستاره را و الشمس و القمر دیدم آفتاب و مهتاب، رأیتهم لی ساجدین دیدم که برای ما سجده میکنن. خو دیدم که 11 ستاره و آفتاب و مهتاب برای ما سجده میکنن. قال یا بنی، یعقوب علیه السلام به مجردی که خواب بیان کرد، تعبیرش وقت فهمید از قرائن، گفت لا تقصص رؤیاک، خوابت قصه نکو علی اخوتک، بالای برادرایت. چرا؟ فیکیدو لک کیدا، یا تدبیر میگیرن. کید مراد از پیشش پلان طرح میکنه برای تو، کیدا به یک پلان حسد میکنه، فریبکاری ها میکنه، نقشه برات جور میکنه. چرا؟ خوبی دراست. این الشیطان للانسان عدو مبین، یقینا شیطان برای انسان دشمن آشکارا